همین جلوشی کمی برش بزن درست. حسن ببر مغازه رو. بذار توش. بزن بخوابون خبید بیاروش همین جلوشی کمی برش بزن درست. حسن ببر مغازه رو. اون الان میخوابه. اونو فقط باید بخوابونی. جونش رو در بیار. تو که فیلم میگیری یه جوری بزنه زیره. اون الان جونش در میاد. جلو نرو همین جلو نرو بذار جونش در بیاد. جونش داره در میاد. بذار جونش در بیاد.